امروز 27 ماه میزان است. بر بنیاد تقویم انتخابات ریاست جمهوری، کمیسیون مستقل انتخابات باید نتایج ابتدایی را همگانی می‌ساخت. اما تا اکنون خبر از اعلام نتیجه ابتدایی انتخابات ریاست جمهوری نیست و کمیسیون انتخابات موفق به عملی کردن این جدول نشده است. کمیسیون مستقل انتخابات قرار است تا لحظات دیگر تصمیم نهایی خود را در پیوند با زمان اعلام نتیجه ابتدایی انتخابات ریاست جمهوری اعلام کند. در همین حال شمار از دسته های انتخاباتی میگویند در صورتی که شفافیت انتخابات تأمین شود، تأخیر در اعلام نتیجه ابتدایی را میپذیرند. در نهایت دیده شود که کمیسیون مستقل انتخابات چه زمان موفق به اعلام نتیجه ابتدایی انتخابات ریاست جمهوری خواهد شد و این نتیجه تا چه حد مورد پذیرش نامزدان انتخابات ریاست جمهوری و جامعه جهانی قرار خواهد گرفت، که در همین مورد بیشتر بحث میکنیم. بیننده های عزیز سلام، با برنامه ارگ 98 با من حارس جمالزاده خوش آمدید. مهمانانم در بحث حاضر آقایان زبیولا سادات سخنگوی کمیسیون مستقل انتخابات، آقای جاوید فیصل سخنگوی ستاد انتخاباتی اشرف غنی، نصرالله مصدق سخنگوی ستاد انتخاباتی عبدالله عبدالله و آقای خلیل رؤوفی رئیس شبکه فعالان حقوق بشر و جامعه مدنی. مهمانان گرامی به بحث بسیار زیاد خوش آمدین. آقای سادات، بحث با شما آغاز میکنیم. چرا نتیجه ابتدای انتخابات ریاست جمهوری اعلام نشد؟ بسیار زیاد شکر جناب جمالزاده صاحب. سلام با شما و به همکارانی که در بحث اشتراک کردن و همه کسانی که فعلا ما را از طریق تلویزیون خورشید بیننده هستند. قسمی که شما در جریان هستین، بعد از انتخابات ریاست جمهوری با بعضی مشکلات تکنیکی ما روبرو شدیم که در انتقال دیتا از دیوایس ها به سرور مرکزی و همچنان مشکلات که در اینترنت وجود داشتنی باعث ازی شدن که 4 تا 5 روز ما ضایع شوند و همچنان ناظرینی که کاندیدان محترم ریاست جمهوری به خاطر نظارت از این پروسه معرفی کرده بودند، اونا هم معلومات کامل از نظارت نداشتند، همیشه مشکلات ایجاد کردند در این پروسه و اینمی باعث هزی شدن که ما نتانیم به تاریخ مشخص که امروز است نتیجه را. تأخیر به تأخیر رفتید، مسئولیت اصلی به کی برمیگرده؟ اون چرا که شما گفتین به ستادای انتخاباتی که کار شما را مختل کردن و اینکه مشکلات تکنیکی که در روند به وجود آمد؟ بدبختانه مشکل تکنیکی باعث هزی شدن که ما نتانیم نتیجه ابتدایی را به وقت و زمان اعلان کنیم. وقتی که ما دیتا را از دیوایس ها به سرور مرکزی انتقال می دادیم، به قسمی بود که باید در 24 ساعت بعد از انتخابات هم دیتا به سرور انتقال پیدا کنه. او هم به می خاطر به همه دیوایس ها سیم کارت ها هم خریداری شدن و به همه محلات که دیوایس روان کرده بودیم در اوجه ما می خواستیم که باید در 24 ساعت ای دیتا به سرور انتقال پیدا کنه، اما ای بسیار سلو این معلومات به سرور انتقال پیدا میکردن. خب، داخل کمیسیون مستقل انتخابات چرا آمادگی های قبلی را نداشت؟ اگر قرار می بود که بیش از 9 میلیون نفری که ثبت نام کرده بودند همگی از اینا در انتخابات شرکت میکردند، در روز زمان فکر میکنین چقدر چالش های شما بیشتر میشد، در حالی که حال میزان اشتراک کننده ها در حدود 2 میلیون است؟ کمیسیون آمادگی داشتن، اما بدبختانه شما دیدین در روز انتخابات و بعد از او که در اکثریت ولایت ها شبکه های مخابراتی یا هم کار نمی کردن و یا هم قصدن کوشش زیر شدن که کار نکنن، امی باعث شدن که دیتا با سرور انتقال پیدا نکنه و همچنان بعد از او که کمیسیون فیصله نمودن و دو انجینیر کمپانی در ملوک به کابل خواسته شدن، اونا مشوره از اونایی بودن که توسط ازدیکارت ها باید معلومات به سرور انتقال پیدا کنه. همی بودن که چند روز وقت ما دمی ضایع شدن و نتونستیم که به تاریخ مشخص. مستقل انتخابات چی از فکر میکنین که این دلایل و استدلال را که کمیسیون امروز قرار است تا لحظات دیگر در کمیسیون در یک نشست خبری با رسانه ها همگانی بسازند مورد پذیرش مردم قرار خواهد گرفت؟ کمیسیون همه مواردی که باعث ازی شدن که ما نتونستیم نتیجه ابتدایی را اعلان کنیم دلایل شرمرای مردم افغانستان شریک می سازه و کوشش نهایی صورت می گیره که دقت قربانی سرعت نشه، حق به اقدار سپرده شد و همون شعار باید به حقیقت مبدل شود که یک رای سرنوشت ساز است. به می اساس انشالله که زیاد
دوام نخواهد کرد، برای چند روز به تأخیر نتیجه ابتدایی اعلان خواهد شد. تشکر آقای رؤوفی. فکر میکنین چرا کمیسیون مستقل انتخابات نتانست تقویمی از قبل تعیین شده را عملی بسازه و نتیجه ابتدایی انتخابات ریاست جمهوری را در 27 ماه میزان اعلان بکنه؟ دلایل و موارد را که آقای سادات اشاره کردند برای شما به عنوان یک شهروند کشور مقنع است؟ درود بر شما، درود بر سادات صاحب، دوستای دیگه که حضور دارم. در قسمت تاخیر اعلان نتایج که نتایج ابتدایی که امروز بود، متاسفانه که باز حکومت کمیسیون مرتکب یک عمل خلاف قانون شد، نقض قانون. وقتی اینا جدول زمان بندی رو نقض میکنن، در حقیقت قانون نقض میکنن. توجیهات را که آقای سادات میکنه، این توجیهات بسنده نیست، چون از لحاظ تکنیکی کمیسیون متاسفانه با یک ضعف کلان متوجه است. اینا نتونستن که حتی گر شما در جریان باشین، کمشنرها تعداد است، کمشنرها در روزای که اینا استخدام شدن و خصوصا وقت آلهای بایومتریک خریداری شد تعهد کرده بودن، بدون از اینکه پروسه و پروسیجر بدانن، نتایج ابتدایی را بر دو روز یا 72 ساعت گفته بودن ما اعلان میکنیم. اینا ضعف و اما عدم دانایی و دانش از اینا رو نشان میده. از خب برخی از نهادهای ناظر انتقادشان است که دارالانشای کمیسیون مستقل انتخابات کارهای تکنیکی خود به شکل درستش نتونسته انجام بده، این سبب شده که ولی در قسمت بحث های تطبیقی و حرافی زمان کسی میتونه این بحث ها رو درست تر رو بجا بکنه که دانش تکنیکی داشته باشه. وقتی یک کمیشنر نمیدونه که رای ما غیر بایومتریک است، یعنی ما وقتی رای است میدیم در یک برگه میدیم، در یک ورق میدیم که سیستم انالوگ است، صرف لست رای دهنده ما بایومتریک است. این زمانگیر است تا ریزلت شیت ها را اینا حساب کنن، انتری کنن، اسکن کنن، یک پروسیجر زمانگیر است. وقت اونا اینی داره میکردن که آله های بایومتریک که رای داده میشد تو را هم خریداری میکردن، لست رای دهنده ما ثبت نامش به اساس بایومتریک میشد. اینا صرف یک لست غیر بایومتریک وارد سیستم کردن که با مو کودا و کومنت هایی که داره به اساس از او تشخیص میکنن که آیا اینی رای دهنده است نیست، آیا اینی شامل از این لست است نیست، که یام تقریبا یک مقدار کار انالوگ است. ما در این انتخابات خود حتی 10 الی 15% ما از تکنولوژی انتخاباتی استفاده نکردیم. یک قسمت زیاد دیجه کمیسیون ملامت است، دارالانشا ملامت است، ولی ما اگه بریم بریشه عامل بزرگ از این کار برمیگرده به UNDP. متاسفانه از 2004 تا حال دونر اصلی انتخابات ما، یعنی بیشترین پول ها را UNDP در انتخابات ما مصرف کرده که به اساس یک گزارش که من مطالعه کردم تقریبا قریب به بالای 1300 میلیون دلار اینا هزینه کردن در 5-6 انتخابات گذشته ما، ولی دو تا کار بنیادی را به انتخابات نکردن. هر بار که کمیشنرها و دارالانشا نو میشه و باید کار از صفر شروع کنه. هیچ کار بنیادی را که شما اشاره میکنین هدفتان چی است، چی کار باید صورت میگیره؟ شما ببینین با تنها در انتخابات گذشته نمیتونستن که آلهای بایومتریکی که هم رای داده شود، هم لست رای دهنده داده باشه، هم لست رای دهنده را مشخص کنه، که ما میتونستیم در خلال 48 ساعت نتایج ابتدایی را اعلان کنیم. متاسفانه اینا خریداری نکردن، در حالی که همی آلهای بایومتریک را خریدن میتونستن در کنار ازی آلهایی که در او رای تک میشد او را هم خریداری میکردن. ما از این پروسیجر انالوگی که در او هیچ تضمین بر شفافیت نیست، این پروسه چون متاسفانه در این حاکمیت انسان ها بیشتر است، وقتی کارا ماشینه شد سیستماتیک شد دست انسان ها کوتاه میشه و در اوج شفافیت بیشتر میشه، که متاسفانه این کار هم UNDP نکرد و هم حکومت افغانستان. شما ببینید کمپانی که انتخابات ما شما را 100% به اساس تکنولوژی برگزار میکرد، او کمپانی 6 ماه وقت خواست از حکومت و از حکومت خواستار از این شد که 6 ماه قبل از برگزاری انتخابات بر ما یعنی درخواست کنین ما انتخابات را به اساس تکنولوژی و تضمین و چلنج هم کرده بدن که هیچ شکایت موجود نمی باشد، چون اونا در ده ها کشور انتخابات برگزار میکنن و دو آخرین انتخابات را که اونا برگزار کرده بودن وقت ما مراجعه کردیم که هیچ شکایت وجود نداشته. یعنی کمپانی است که از لحاظ کیفیه و کیمیه یک کمپانی بسیار ثابت شده بود، ولی بدبختانه اراده ای که
جامعه جهانی خصوصا UNDP در این بخش راده نداره که ما شما یک انتخابات بسیار سیستماتیک و شفاف داشته باشه. تشکر. بیننده های گرامی، اکنون هم یک میان برنامه کوتاه. به ادامه ارگ 98 از خورشید خوش آمدین. آقای فیصل، حال واکنش و دیدگاه دسته انتخاباتی دولت ساز در قبال تأخیر نتیجه ابتدای انتخابات ریاست جمهوری چیست؟ در ازیت مدن دولت ساز تیم پدی باور دی چی که در کمیسون دقا تصمیم فقط پدی خاطری وی چی تخنیکی پروسه نده تکمیل سوی او دوی هلا هم پا سیستم که کار داری او غواری چی دا فعالیت شفافیت تزمین پا مخا بندی وکی نو از مجل پاره که دایست چی تری اوزای پور یو قانی که اون که دلیل وی اما پا طوله که هر دول زند در تاکن و در نتیجه پا ایلان که که دلایلی که پومومی سطح واندی شکونه و اندیشنه ایجاد کی و که هغای ایجادی ری هغدا پروسه سرهم راست نکوی. سمج گشته ندا، او به پروسه آرتی آده چی که دغای زند چیوسیم دویلانه بی تردی راست دفتران. اما آنچه را که آقای رافی گفتند که تأخیر در اعلام نتیجه ابتدایی خودش نقض قانون است. یعنی نقض قانون به هدف شفافیت انتخابات برای شما قابل توجه است. بحث پا دی که دی چه مشته تر طول و زیاد باید نتیجه مهمه وی او نتیجه هغه نتیجه مهمه وی چه هغه شفافه وی هغه پاکه وی هغه شک و شبهه ایجاد نکی هغه تشویش ایجاد نکی او ده هغه وقت که دلیس ممکنه ده چه کمیسون پا لازم اندازه بندی کار وکی زان مطمئنه که چه پروسه واقعا تکمیل ده و پا کمزایی که شکایت موجود و پا کمزایی که شک موجود و پا کمزایی که تشویش موجود و هغو طولو تا جواب ورکول سوی دی او آغا قانی کون که جواب دی اما مخی شاره وکرل چه هر دول زند پا نتایجو که پا عمومی از هانو که او پا طولو که دا چیمونو پا منز که کوالی چه سوالونو تا زمینه مسایده که شکونو تا زمینه مسایده که او کدا ایجادی جه دازموش پا خیر نده بینان ولی کوس مجبوریت دی در چاکن کمیسون چی در دی پروسه اصلی مسئولین دی که هغوی در پروسه یا در کار دی و ضرورت پتو گوینی بینان از مجل پار مهمه دی چه مجل گروجه چی که واقعا دلائل قانه که اون که دی واقعا ضرورت دی واقعا ارتیاد دی چی در پروسه شفاف سی او در کار کما کرسر کولی سی مجل باید قبیل دی قبولی اما یه بحث دیر مهم دی دولت ساز در پار مشخصا که دوی دوی ورزی در زندری که شپر روزی زندری یا سلو روزی زندری خب باید دویم زنون در دکلی یا ملت هم روست در دکی چه پداق وقت که چه دوی لان کلی دی در زن تر ختم روست در پتر نتایج لانیجی زکه چه در اوز زن چم رازی در مامخ که شده وکر چه شکون ایجاده ولیسی نو که ایزافه پس زن دیجی در شکون سر جدی کیجی یعنی بخاطر رفع این شکا فکر نمی کنین که نیاز بود که کمیسیون مستقل انتخابات یک بار دیگر با نامزدان انتخابات ریاست جمهوری یک مشوره صورت می گرفت به خاطر از اینکه اینا به خاطر شفافیت یک رای حل پیدا میکردن که او نقض قانون بود؟ خب دو بحث است اینجا. ما وقتی که از انتخابات افغانستان صحبت میکنیم اول انتخابات در وقتش که اول اعلان شده بود برگزار نشد، یک دفعه به تاخیر رفت. ما مواردی داشتیم پیش از این هم که انتخابات پارلمانی هم در وقتش نشد. در افغانستان ما از یک وضعیت ایدیال صحبت نمی کنیم، از یک وضعیت صحبت می کنیم که بسیار مشکل داریم. در اینجا ما به باور هستیم که خوب است مشوره شوه، اما مالک اصلی پروسه کسایی که در این وقت هستند غیر از مردم افغانستان، کسایی که منتظمین هستند و خود کمیسیون است. اگر مشوره می شد، خب این بحث است که کمیسیون از کارکرد خود باید به استقلالیت دفاع کنه. اینا مستقل هستن، تصامیمی که مربوط خودشان میشه باید استقلال از این را داشته باشن و ما هم باید تعهد داشته باشیم که اینا مستقل هستن و بتوانند که کار خودشان هر قسمی که لازم میبینن به خاطر شفافیت، به خاطر اعلان نتایج، به خاطر آینده ای پروسه اینا به استقلالیت کامل پیش برن. خب در صورتی که کمیسیون مستقل انتخابات دلایل و استدلال را که مطرح میکنن بر دسته های انتخاباتی قابل قبول نباشه، چقدر فکر میکنین که پذیرش نتیجه نهایی را با چالش روبرو میکنن؟ انوز خب باید از کمیسیون بشنویم که اینا چی میگن. خب حداقل آقای سادات موارد را که اشاره کردن که دلیلی که تأخیر شده بحث شفافیت و
احیای اعتبار از دست رفته کمیسیون در روند انتخابات ریاست جمهوری بوده؟ به نظرم یک دلیل قانع کننده است که چه کسی میخواهد که شفافیت قربانی صورت شود. اگر نتیجه که امروز باید اعلان میشد ولی یک نتیجه ناقص، اگر سه روز بعدش، چهار روز بعدش یک نتیجه کامل و درست اعلان شود، به نظرم او به نفع است. ولی در هر صورتش کمیسیون اگر ای دلیلی که پیش میشه و کاندیدا خوش نباشند، میتونه که میتونن دوستای ما در کمیسیون اعضایشان هستن، اینا همیشه تماس دارن، ما خود تماس داریم، ناظرین ما در اوج هستن، میتونن که نظر خود که بهتر از این باشه اینا ارائه کنن. اگر حال در یک عمل انجام شده قرار گرفتن، خب چی میشد بالاخره؟ پیش از این باید مطرح میکرد بالاخره چی میشد اگر این مثلا این کنفرانس نمیگفتن، اعلان نمیکردن، بدون اعلان پیش میرفت کار کمیسیون است، اینا باید صحبت کنن. اما به نظر ما چیزی که برای ما مهم است و برای همه باید مهم باشه او شفافیت است. تشکر. و ولی توقع ما است که بعد از امی تا آخر که اینا اعلان میکنن، وقتی که ازی پورا میشه، بسیار مهم است که اعلان شود تا یعنی بار دیگر به تاخیر نره. به تاخیر نره، چون متاسفانه سیستمی که آدم میبینه، وضعیتی که پیش از این ما دیدیم، آدم موشک شو به هیچ بیشتر نسازد. پس مهم است که اینا چیزی که اعلان میکنن مطابق به او عمل کنن تا مردم اعتماد بیشتر کنن. تشکر آقای مصدق. بر دسته انتخاباتی ثبات و همگرایی، توجیهاتی را که آقای سادات به نمایندگی از کمیسیون مستقل انتخابات داشتن قابل پذیرش است در بحث تاخیر اعلام نتیجه ابتدایی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام احترام خدمت شما هم بحثان گرامی و مردم شریف افغانستان. در بحث انتخابات ما با دو موضوع مواجه هستیم، یکی روند است، یکی برایند است. به عبارت دیگر یکی پروسه است، یکی هم هدف است. در روند و برایند، هم روند مهم است هم برایند. اگر روند دچار مشکل باشه، به صورت قطعی برایند هم دچار مشکل میشه. بنابراین هم در زمانی که ما پروسیس میکنیم و جمع‌بندی میکنیم آرا را و مجموعی از کارهایی که شامل روند جمع‌بندی آرا میشه، اینا هم باید درست باشه و هم نتیجه درست باشه. به تاخیر رفت نشان میده که کوتاهی های در روند وجود داشت. یک موضوع بسیار مهم و حساس است که مردم افغانستان در مورد تاخیر یا همین تاخیری که اعلان شد، البته همین لحظه کنفرانس داره رهبری کمیسیون، امیدوارم که حرفایی که اونجا مطرح میشه قناعت مردم افغانستان را حاصل بکنه. وقتی یک چیزی مشخص زمان بند، یک تایملاین مشخص که در طرز العمل آمده و تبدیل به یک دستور است، یک دستور قانونی هست، نقص میشه، اعتماد مردم افغانستان ممکنه آسیب برسه. ولی مشکلاتی که وجود داره و امروز این مشکلات بیان میکنه رهبری کمیسیون، این مشکلات ممکن بود که برایند آسیب برسانه یا هدف را آسیب برسانه. بنابراین کمیسیون تصمیم گرفت به جای این که زمان بندی همی تایملاین را در نظر بگیره، شفافیت انتخابات را بیشتر در نظر گرفت. یعنی اگر قرار باشه واقعا تصمیم کمیسیون به هدف شفافیت و سلامت برایند انتخابات باشه، در اون صورت مورد پذیرش ثبات و همگرایی است. بله قطعا ما میخواهیم که پروسه شفاف باشه و پروسه پیروز شوه. ما یک انتخابات شفاف، عادلانه، آبرومند و معیاری داشته باشیم یا دستی کم نزدیک با معیارها باشه. بنابراین تاخیر در اعلان نتایج ممکنه اما و اگرهای را یا بعضی ذهنیت‌ها را بین مردم افغانستان تقویه بکنه، ولی در نهایت مشکلات وقتی به گوش مردم مسئول افغانستان برسد. بازسازی این اگر نگرها در ذهنیت مردم کی است؟ کمیسیون محترم همین لحظه کنفرانس داره و دلایل مقنعی شاید به مردم افغانستان ارائه بکنه. اما اگر این دلایل مقنع نبود و مورد پذیرش ستادهای انتخاباتی و مردم قبول، مورد قبولشان واقع نشود، خب تا حالا هیچ گونه نشانی یا قرائن و شواهدی وجود ندارد که دلیل تأخیر غیر از مشکلات تکنیکی باشه یا پسمانی از
از روند جنبندی آرا باشه. فعلا شواهدی که نشان میده، قرائنی که وجود داره، اینا بیانگر این است که در کمیسیون مشکلات تکنیکی وجود داشته و معلومات دیوایس ها هنوز منتقل به سرور مرکزی نشده. بنابراین این دلایل را کمیسیون مستقل انتخابات به صورت شفاف و واضح به مردم افغانستان برساند، نگرانی ها رفع میشه. ولی بسیار خوب میشد که اگر امروز اعلان میشد و مطابق همو جدول زمانی مردم افغانستان بیش از این منتظر نمیماند. تشکر. تشکر بیننده های گرامی. اکنون هم یک میان برنامه کوتاه. به ادامه برنامه خوش آمدین. خب آقای سادات، حال شک و تردیدهای ممکن با اعلام نتیجه ابتدایی با تاخیر در میان مردم افغانستان و در میان نامزدان انتخاباتی نسبت به پذیرش نتیجه ایجاد شود، ایره چگونه شما رفع میکنید؟ جمالزاده صاحب، در افغانستان خلق ولسونه د ټاکنو پروسې څخه ډېر ښه باخبره دي او دوی په ټوله معنا سره پوهېږي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون لکه څنګه چې د میزان په شپږمه باندې خلکو ته وښودله د شفافیت په لټه کې دي او دغه شعار ته په حقیقت بدلوي چې یوه راز سرنوشت ټاکونکي اوسېږي. پر همدې اساس باندې موږ کوشش کوو چې په دغه پروسه کې څومره دقت لازم وي دقت په کار واچوو چې د هیڅ حق تلف نه شي. خب حداقل مواردی که باقی مانده تا شما این نتیجه رو به تاخیر اعلان بکنین، اگر یک کمک اشاره بکنین که چی کارهای باقی مانده که منجر به این شد که نتیجه با تاخیر برگزار شد؟ تاسو پیگه چی باید طول دیتا سرور تا انتقال پیدا کری لدی جمله چخه 2018 دیوایسونه چی اغا قرنطین شوی و دیگه معلومات هم باید سرور تا انتقال پیدا کری دیگه پرابانی که تاکن خلوه کمیسیون رهبری پریکل وکری چی لغی جمله چخه 241 دیوایسونو شیشه ماته وی یا هم اغا گل و پورت وقت که یو سلویا و یا نور دیوایسونه هم و چی دیگه دیتا نو انتقال شوی امداد اول اکسین و دیزلشیت اکسین و اخستل شوی چی دا باید دیزلشیت اکس اخستل شوی وی او سرور تا دیگه دیتا استوال شوی وی داغ طول دی باعث کی گی چی باید پدیالا کمیسیون فیصله وکری داغ طول در این زمینه کمیسیون فیصله خود صادر کرده که دیتایی که در این است قابل انتقال است به سرور یا نیست؟ ده هغه بدیم داغ شتا ترزولمالون و لوایح پر اساس بانده اغا فیصله کی گی هغه بکتل کی گی چی داغ ستونز مشکل تر کم از پوری دی ورده چی دی معلومات سرور تا انتقال شی او یا هم دی ها غیرای حساب نشی یا باطل شی دغه ټول هغه کارونه و چې ټاکنو خپلواک کمیسیون موارد دیگه از کارها که باقی مانده بود دیروز آنچه را که کمیسیون مستقل انتخابات اعلان کرد که در حدود 495 حافظه دستگاه ها هم ناپدید هستند. تصمیمی را که در این قبال کمیسیون مستقل انتخابات گرفت چی بود؟ بله 459 SD کارتونه چې دا هم تر دې وخته پورې یا هم ورکتی په ورته وخت کې ځینې ډیوایسونه چې موږ ضایات لرو پرنټر او نور هغه کوم څه چې ضرورت و د دې ټولو په اړه باندې ټاکنو خپلواک کمیسیون پریکړه همهغه کوم طرزالعملونو کې چې موضوعات راغلي همهغه به فیصله وي. د دغې حادثاتو نوعیت باندې به بحث کیږي چې کله دا کار ترسره شوی دی یا هم هغه ډیوایسونه چې د خپله هغه عکس اخیستل شوی دی بیا وروسته دغه دیوایس ورک شوی دی یا له منځه تللی دی او یا هم تخریب شوی دی یا مخکې له دې څخه هغه زموږ طرزالعملونو کې ټولو کې مشخص دي او د ټاکنو خپلواک کمیسیون د همهغې پر اساس باندې به گام پر گام پر مخزی و این روند بررسی رو که شما اشاره کردین حداقل چند روز دیگر زمان نیاز داره؟ درې ورځې مونږه د بررسی لپاره ټاکلې دي چې په درې ورځو کې دا بررسی ترسره کیږي. د دواړو ډیټا سنټرونو یو ډیټا سنټر چې فزیکي شکل سره د هغې اسناد تای مراحل کیږي، بل ډیټا سنټر چې په ډیجیټالي شکل سره دا به هم سره ورته والی پیدا کوي، مقایسوي حالت به ځانته غوره کوي او له هغې وروسته یعنی تر اوسه پورې یو شمېر تخنیکي کارونه چې هغه لا هم شفافیت یقیني کوي، د شفافیت دپاره مؤثر تمامیږي او پاک و ناپاک رای سره جدا کوي. د دغې په خاطر باندې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ښه وبلله تر څو ابتدایي پایلې خب حداقل تصمیم اعلانیږي، اما هغه پایلې اعلان شي چې هغه په واقعي معنا سره د افغانستان خلکو حال تصمیم کمیسیون که با تاخیر هم اعلام شوه مشخص شده که چند روز با تاخیر و در کدام روز تقویم بعدی است؟
هم داوود چی میگو تاسو بحث کوو د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رهبری مطبوعاتي کانفرنس جریان لري او په دغه جریان کې به دوی ملت ته وړاندې کړي چې په څو ورځو ځان سره به مونږ د ولسمشرۍ ټاکنو ابتدایي پایلې اعلانوي. یو موضوع چې غواړم مخکې رافی صاحب اشاره درلودله، ډېرو ښو موضوعاتو ته دوی اشاره وکړله، اما تاسو پوهیږئ موږ تاسو په افغانستان کې ژوند کوو، په رښتیا هم که په 2014 کال کې دلته د یو سیستم دپاره کار شوی وای نن به موږ تاسو دومره په ستونزو مشکل کې قرار نه درلودو. بدبختانه په تیرو ټاکنو کمیسیونو کې کومو کسانو چې د رهبرۍ په سطحه باندې کار کړی دی هغوی هم د دغې پروسې سره یعنې هیڅ وخت خزړه نه دی سولی، فقط لوټه یې ایښي او د اوبو څخه دوی تیر شوي دي. هیڅ داسې بنیادي کار دوی تر اوسه پورې نه دی ترسره کړی چې هغه دې وکولی شي واقعا نن موږ او تاسې دغه مشکل سره نوی مخامخ نه ما هغه پرسشی را که مردم افغانستان مطرح میکنن، مورد را که آقای فیصل هم گفتن که در گذشته ها چنین مشکلات با درک اوضاع فعلی افغانستان وجود داشته، اما سوال اینجاست که چرا همواره باز از درسهای گذشته درس گرفته نمیشه که روندها هر قدر که به طرف بیشتر میریم بهتر شوه نه بدتر؟ جمازاده صاحب که موگه و تاسی چرا و چرا تراش و هیچ وقت نتیجه تنشت لسه کولی. هم دا اوست دی کابل په 25 کیلومتری که مخابراتی شبکی کار نکی، ولی نکی؟ دلته موږ او تاسو یو لوی وزارت هم په همدې نامه باندې لرو چې هغه باید په ټول افغانستان کې مخابراتي هغه کومې ستونزې مشکلات چې دي هغه حل کړي. همدا اوس د دغې پلازمېنې کابل نه دغه څلورو دروازو نه موږ ته همدا اوس نه شو وتلی امنیتي وضعیت، یعنی موږ او تاسو په نورمال حالت کې نه یو. د افغانستان شته وضعیت ته په کتو سره توقعات مون باید همغې ته ورته شان واوسېږي. خب اما انتخابات شما میفهمین که یک روند ملی است، تمام نهادهای مربوط را که شما یاد کردین اینا باید همگیش در برابر مردم پاسخگو باشن. اگر شرکت مخابراتی موفق نشده در روز برگزاری انتخابات، با وجودی که وزارت مخابرات اعلان کرد که در روز برگزاری انتخابات تمامی شبکه ها فعال می باشه، چرا نبود؟ خواهم دغه ده چرا با اصول دوی نپختنه وشی؟ یا بدبختی په افغانستان که دغه ده چی در طول ستونز و مشکلات را طولیگی ده کمیسیون په اوگو بانی ورا چول کیگی؟ دغه دواله ده دو محترم و نماندان و استازی لطاس سر ناستی لدوی چه خم دغه پختنه که چیرته وشی چه تاس و اغا کسان چه تاکنو پلوه کمیسیون ته معرفی کوی ده نظرین و پتوگر و فیسای بغل تل نگده لده نظارت کرده ده دوی تولی اقلا دغه ده نظارت طرز العمل و دغه لوایح اقلا یاری خودی ورق و گوری دغه طرز العمل ده یا ورق والوی چه پده که چه شی را غلی دی تاس باور وکلی چه دوی لده دغه پروسی سخه دوم را بخبر دی او دوم را دست یا رویه دغه پروسی سره کوی چه هغه تر دی را بریده پوله دی مون پا کارونو که زن را منزده کیگی دوی ده نظارت و مداخله و مدیریت تر منز بعد بختانه دی رای وقت فرق نکیگی چه تر دی را بریده پوله مون که دغه موضوع هم لوی ستونز و مشکل را منزده کرده دی زمونگ هم کاران سو چه کوشش کوی چه دغه جواب ورکلی هغه تقینات ورکلی پده که ساتون ساتون آوری او هم اغوی چه مون تا پده پروسه که یو ساعت هم دیر مهم دی چه پاتش و دری ورزی یا چلور ورزی چه اغا زمون ده کار ندخن سر مخامخ. تشکر. آقای روفی، با استدلال را که کمیسیون مستقل انتخابات داشتن در لحظات قبل نشست خبری برگزار کردن، یکی از اهداف تأخیر در اعلام نتیجه انتخابات بحث تأمین شفافیت گفتند. حال با این تأخیر فکر میکنین بحث شفافیت تأمین میشه و موارد را که آقای سادات گفتن به شکل درستش بررسی صورت میگیره، آرای پاک از ناپاک جدا میشه؟ جمالزاده صاحب، انتخابات دو بخش داره، یک بخش تخنیکیش هست، یک بخش سیاسیش هست. بخش سیمش که عملیاتی سوام در بخش تخنیکی میه، حقوقی هم داره برالویزی. کمیسیون از لحاظ تخنیکی اگه ببینیم پروسیجرها رو پیش خوب پیش میبرن. وقت بحث جرات سیاسی میشه که اینا بیان در قبال رای بایومتریک و غیر بایومتریک تصمیم میگیرن، یک اندازه کمیشنرا کند میشن، نمیتونن. دلیل که امروز یا نتونستن اعلان کنن شما ببینید 21 روز این نبود که کل کمیشنرا مصروف از این بوده باشه که ریزلشتا اسکن شوه و انتری شوه. اوجا کارمندای تخنیکی کار خود را میکردن، رئیس داره و بخش اینا میرفتن میدیدن سروی میکردن که چقدر آلای بایومتریک، چه پاش گم است، چقدر شیشه از این میده است و چقدر از این حافظش از قبل پاک نشده که چندین بخش است. در 21 روز یاد حل میکردن این موضوع را، چون نتیجه ابتدایی به معنای نتیجه ناقص نیست، نتیجه ابتدایی به معنای نتیجه نهایی از طرف کمیسیون انتخابات. بعد ای که کاندیدا و یا مشکل دارن او باز به این دلیل رو نتیجه نهایی نمیگه. خب ظاهران حال کمیسیون مستقل انتخابات تقویم بعدی رو برای اعلام نتیجه ابتدایی چیز نگفته در نشست خبری. فکر میکنین چند روز دیگه تاخیر خواهد شد؟
اگر اینا جرأت سیاسی را یعنی به خود نداشته باشن یا به خرج نتن شاید افتها را در بر بگیره. اگر جرأت سیاسی را به خرج بتن رای تصفیه کنن. تصفیه هدف این است که رای کارهای تکنیکی هنوز باقی مانده. رای غیر بایومتریک و بایومتریک تصفیه کنن که تصفیه از نظر ما چون به عنوان نهاد ناظر وقت کافی بر تصفیهش بود 21 روز. این بار ما بیشتر از 18 کاندید داشتیم و 2500 کاندید پارلمانی نبود که زمان انتری از این در بر بگیره، اسکن ریزرشیت های از این در بر بگیره دیگه. ما در محدوده 18 کاندید تصمیم گیرنده بودیم. یعنی زمان ها در بخش انجام کارهای تکنیکی فکر میتونی صورت گرفته. دقیق یک چیزه که دوستای ما ذکر میکنن، خصوصا کمیسیون ذکر میکنن، امروز سرعت خودش یک امتیاز از در عمل کرد. در سایر دنیا وقتی یک کمپانی یا یک نهاد دولتی یک بخش در عمل کرد خود، در انجام عمل خود سرعت به خرج میده، این یک صفت است. وقتی اینا سرعت یعنی کارا را کند پیش میبرن، ضعفیشان را نشان میده، از لحاظ تکنیکی ضعفهای از را نشان میده که در 21 روز ریزلشتا ما کار بسیار زیاد را کمیسیون نمیکرد، دیتا را انتقال میداد به سرور. و در کنار این موارد مشکل دیگیره که آقای سادات گفتند برخورد ناظرین دسته های انتخاباتی هم منجر شده که کار از اینا با تاخیر روبرو شود. در قسمت ما با آقای سادات کاملا موافق هستم. وقتی شما ببینید ستاد انتخاباتی اعلان میکنن که ما 50000 40000 ناظر داشتیم در روز انتخابات، وقتی ما داخل شهر که خودم 40 مرکز را دیدم، در 40 مرکز دو تا ناظر را ندیدم، در چهار اطراف دفترای از اینا، وقتی اینا ادعا میکنن که ما 40000 ناظر داشتیم یا 30000 یا 50000، وقتی باز بر از اونا میرفتیم مراجعه میکردی، یک ناظر ما در یک مرکز دیدم، متاسفانه وام دانشه که یک ناظر داشته باشه و صلاحیت های خود را بفهمه نمیدونست. ما امروزه ما مزارت داریم در کمیسیون، میبینیم دقیق است. وقتی ناظرین به اندازه اینا مداخله میکنن مثل کارمندای اجرایی کمیسیون واره، در حالی که ناظر به شکل یک نظاره کننده حق داره، صلاحیت اجرایی را که پروسه را کن بسازه تحلیل بسازه نداره. وقتی اینا میبینن که در جای مشکل وجود دارد شکایت خود درج کنن، بعد از او یک تصمیم گرفته میشه، به اساس از او باز پروسه استاپ میشه چه. یا مستقیما عمل میکنن، یعنی از لحاظ برخورد اما اخلاق های را که اینا اخلاقیات را که مراعات کنن یا دانش مستقیر داشته باشن اگر دیزی زیاد مشکل دارد. تشکر. بیننده های گرامی، اکنون هم یک وقفه. به ادامه ارگ 98 از خورشید خوش آمدید. آقای فیصل، انتقاد دیگه کمیسیون مستقل انتخابات بالای دسته های انتخاباتی به شمول دسته انتخاباتی شما است که ناظرینی که از طرف دسته های انتخاباتی فرستاده شده به کمیسیون به دلیل عدم آشنایی و به دلیل عدم فهمشان از طرز عمل نظارت کار کمیسیون با اختلال روبرو ساخته. کمیسیونم حق داره چه نقد او که پتوره که هر چه باید پروسه د اصلاح لپاره وي، ولی یوه مسله ډیره واضحه در روښانه تاسو هم په دې خبرې یاست، دوستانم په جریان کې دی چې دولت ساز اولنی ټکټو چې تر ټولو مخکې 90000 ناظرین ثبت او رجستر کړي وه. دولت ساز یوازینی ټکټو چې تر ټولو مخکې خپلو ټولو ناظرینو ته روزنه ورکړل، هغوی یې وروزل، د هغو لپاره د روزنې پروګرامونه جوړ سوه، ځکه موږ ټاکنو ته امادګي نیول. موږ و چې ډېر وختونه چې بل ځای پر ټاکنو باور موجود نه و، موږ امادګي ورته نیول. په هغه وخت کې چې نورو دوستانو پر نورو مسایلو باندې تمرکز کوه، زموږ تمرکز پر خپل ټاکنو باندې و، پر کمپاین باندې و، پر نظارت باندې و. زه فکر نه کوم چې دوی د مستقیم موږ یادوي. ویې ویل چې ټول ځکه نه غوښتل چې دلته تعویز وسي ټوله یاد کړل. اما زه پوهېږم چې زموږ ناظرین بحث عدم آګاهي را در بحث ناظرین شما نمیپذیرین، ځکه زموږ هغې آګاه دی، زه په خبر یم، ځکه په پروسه کې چې کوم معلومات موږ ترلاسه کول هماغه درسو څخه دی. ولې فرضاً که ځینې ناظرین زموږ هغې نه دی د بل چا دی د بل ټکټ هغې خو چې هر څوک وي، که هغوی غواړي چې پر یوه مسله باندې تمرکز وکړي، غواړي چې په یو کار کې د شفافیت په ارتباط هغه خپل ذهن آرام کړي او خپل ذهن ته جواب ولټوي، نو زه فکر کوم چې کمیسیون هم په دې کې باید مشکل ونه لري، ځکه د کمیسیون لپاره لوی هدف باید او اصولا
رضایت توی د رای په ارتباط، رضایت توی د شفافیت په ارتباط، رضایت توی د نتایجو په ارتباط. او دا هغه وخت ممکنه دی چې تاسو د طرفینو چې په دې پروسه کې در سره شریکات دي، که مطبوعات دي، که د افغانستان خلک دي، که مدني ټولنه دي، که احزاب دي، که خپله کاندیدان دي، چې د دغو شریکانو باور تاسو ترلاسه کوي، اعتماد یې ترلاسه کوي، باور هغه وخت ترلاسه کوي چې د هغو سوال ته جواب ووایاست، د هغو تشویش ور حل کړي، د هغو شک شبهه چې دغه له منځه یوسي. ناظرین فکر نمیکنین روند طولانی تر میسازه؟ حتی گزارش های از داخل کمیسیون انتخابات رسیده که برخی از ناظرین دسته های انتخاباتی حتی درگیری های فیزیکی داشتند و این منجر شده که کار کمیسیون مختل شد و این روند طولانی تر شد. نه اگه خویی چوک نواردی، اگه باید نید، اگه طرف داره نه کمیسیون دی، نه فکر کنچ پد نماندان و که چوک بید، باید و نوسی جی. اما که در ریزلشت پا ارتباط، در داتا در انتقال پا ارتباط، در دیجیتال او در انالوگ ترمند در تفاوتون در لوانزرولو پا ارتباط بحثون هم موجوده او اگه به اصطلاح لاجیکل سوال وی نظر وی اگه باید دوی واوری زموج دسته زموج د انتخاباتو تیم او زموج ناظرین اوغوی د مداخله د کنترول د نظارت او د مدیریت ترمنځ پوهیږي موږ یوازې نظارت کوو که په کوم ځای کې سوال راته پیدا کیږي شک و شبهه وي د هغه غوښتنه کوو پوښتنه یې کوو او تر اوسه پورې له کمیسیون څخه تشکری کوو او بله شپه دلته په دې بحث کې ما وویله چې تر دې مهاله پورې نه یوازې زموږ له ادرس څخه له هر ادرس چې کمیسیون ته سوال راغلی دی پوښتنه راغلې ده شکایت راغلی دی پر هغه باندې اقدام سوی دی کوشش سوی دی چې د طرفینو قینات حاصل سي او ځکه خو موږ وایو چې دا ځل انتخابات تر پخوا ښه وه دا ځل مدیریت تر پخوا بهتره دی هغه مقایسه وي بحث چې کوو او ټول ټکټونه هم وایي ناظرین هم وایي نور هم وایي نو مهمه ده چې دغه پروسه په همدې ډول باندې مخ ته ولاړه سي د خلکو باور ترلاسه سي نه یوازې پر دې کمیسیونو پر دې انتخاباتو پر ټولو انتخاباتو چې په آینده کې موږ لرو ځکه دا فرصت د خلکو باور له منځه تللی دی دغه اوس یو بهترین چانس دی د کمیسیون دپاره او زموږ ټولو دپاره چې دغه باور بیا ایجاد کړو تشکر آقای مصدق بحث عدم آگاهی ناظرین دسته های انتخاباتی را میپذیرین و اشاره کردن آقای سادات که یکی از عوامل تاخیر در نتایج ابتدایی هم همی بوده البته خب نظارت یک تعریف مشخص داره و کسی که به عنوان ناظر میره اونجا فقط حق داره از پروسه نظارت بکنه حق مداخله یا اخلال روند را نداره در صورت اخلال روند کمیسیون می تواند عاجل تصمیم بگیره و از مجراهای قانونی با اونا برخورد بکنه تیم ثبات و همگرایی ناظرین اونجا فرستاده دارد که اونا نه تنها این که آدم نمی توانیم بگیم که اینا آموزش نادیده است اونا کسانی هست که در کمیسیون اونا کار کرده چهره های نخبه و فعال مسلکی و کسانی هستند که سالها در کمیسیون مستقل انتخابات اینا بوده و با پروسه انتخابات و روند جنبندی آرا با همه مسائل مربوط به نظارت اینا آشنایی کامل داره بنابراین ما ناظرینی که به روند انتخابات ناآگاه باشه یا خدای نخواسته ناشی باشه بلد نباشه روند را ما چنین ناظری در اونجا نداریم و به خود اجازه هم نمیدیم کسان را اونجا روان بکنیم که روند را مختل بکنم اولین گزارشی از برخورد فیزیکی که ما شنیدیم با کارمندان محترم کمیسیون مستقل انتخابات داشته ناظرین تیکت انتخاباتی دولت ساز بوده و کمیسیون باید در این زمینه خیلی سریع و عاجل برخورد میکرد و اونا را معرفی میکرد به نهادهای قانونی و قضایی تا بررسی میشد موضوع هیچ کسی، هیچ ناظری حق مداخله و حق برخورد فیزیکی یا اهانت و توهین به کارمندان محترم کمیسیون مستقل انتخابات را ندارد اگر احیانا کمیسیون اینا را بررسی نکنه جدی نگیره ممکنه تیکت های دیگه هم از این فرصت استفاده بکنه و بعضی مسائل دیگه را دامن بزنه تشکر بگذارین که آقای سادات در قسمت عملکرد کمیسیون مستقل انتخابات بگوین زمانی که ناظرین از طرز العمل آشنایی ندارن و برخورد های خلاف قانون انجام میتن عملکرد کمیسیون در برابرشان چی بوده؟ جمالزاده صاحب دغه ستونزه او مشکل چې ما ورته اشاره وکړله دا تر ډېره بریده پورې دغه پروسې بهیر یې ډېر ورو کړی دی او دغه هم د یو د لاملونو څخه همدغه دی چې نن موږ ونه شوای کولی د ولسمشرۍ ټاکنو ابتدایي پایلې اعلان کړو تا
تاسو پیږئ چې په دې څو ورځو کې که چېرته تاسو همکارانم راشي په دې اړه باندې یو ښه تحقیق ګزارش هم جوړیږي چې وکتل شي چې هغه څه چې په لوایحو طرزالعملونو کې د یو ناظر دپاره راغلي دي او هغه څه چې دوی هغلته په داخل دننه په دواړو ډیټا سنټرونو کې ترسره کوي آیا نظارت همدې ته وایي؟ په هیڅ صورت سره هم هغه کس چې هغه کار کوي د هغې د کار درول د ناظر حق نه دی، هغوی به خپل کار کوي، مسؤولین هغلته شته دي. که چېرته دوی سره تشویش واوسیږي دوی کولی شي همغلته د مغ مسؤول شخص سره خپل تشویش اما مواده که آقای مصدق گفتن که اگر ناظر دسته انتخاباتی ما هم باشه کمیسیون باید در برابر اقدام قانونی بکنه و به نهادهای عدلی و قضایی معرفی کنه. بدبختانه دغه مشکل باید کمیسیون ډېر جدي نیولی وای، د دې په خاطر باندې چې دغه پروسه ډېره حساسه ده او خدای مکړه داسې ونه پتیل شي چې کمیسیون یا طرف دی یا کمیسیون د احمد محمود دپاره یا څنګه، د دې په خاطر باندې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تر ډېره بریده پورې کوشش دې وکړو چې د ټولو محترمو کاندیدانو ناظرینو سره د دوی پوښتنې چې مطرح کېږي که دوی د کمیسیون په کارکوونکو هر څومره تیز ورځي د دوی د هغه نظارت د بهیر څخه هر څومره پښه اړوي بیا هم مونږ کوشش کړی چې دوی ته هغه موضوع په اړه باندې دوی پوښتنه ځواب کړو او داسې کوم مشکل سره مخامخ نشو. تشکر. ادامه ارګ 98 پس از یک وقفه کوتاه. به ادامه ارګ 98 از خورشید خوش آمدید. آقای رؤوفی، حال اعلام نتیجه ابتدایی رفت به تاخیر، ممکن است 3 روز 4 روز در نهایتش اعلان میشه. حال مواردی که واقعا کمیسیون مستقل انتخابات به هدف شفافیت و سلامت انتخابات مد نظر بگیره که برایند انتخابات هم مورد پذیرش نامزدان، هم نهادهای ناظر انتخاباتی، هم مردم و هم جامعه جهانی باشه. چند چیز جدا اونا در نظر بگیره. یک جرأت اخلاقی یا سیاسی به خرج بدن که رایا را به اساس تفکیک یعنی تصفیه شده برش بپردازن و برایند انتخابات ما یک برایند شفاف میه بعد از او. اگه اینا بدون تفکیک مثلا بگویند چقدر آرا تکراری بود، چقدر آرای غیر بایومتریک شده بود، چقدر جای آلاهای بایومتریک گم شد، چقدر آلاهای بایومتریک ما غیر یعنی آماده شده و یا بر استفاده بود، کلش با تفکیک بگویند انشالله که هم مورد پسند کاندیدا قرار میگیره، نهادهای مشاهد، نهادهای ناظر، احزاب سیاسی، جامعه جهانی و کل شهروندهای افغانستان. چون یک توقع تخنیکی هم اینمی توقع است از شهروندها یا از کمیسیون. خب اگر واقعا گزارش دهی دقیق از کوتاهی هایی که در این روند صورت گرفته ارائه شود، باز فکر نمیکنین شک و تردیدها نسبت به برند انتخابات بیشتر میشه؟ به گونه مثال وقتی اعلان میکنن که 495 حافظه دستگاه های بایومتریک ناپدید است، وقت اگه اینا اطلاعات دقیق با شهروندها شریک بسازن یک اعتبار پیدا میشه بین شهروندها و کمیسیون. وقت اگه اینا در یک فضای گنگ و پنهان تصمیم بگیرن و صحبت کنن فضای شک و برشورنده بیشتر میشه. تشکر آقای مصدق. چی کارهای باید واقعا به خاطر شفافیت و سلامت انتخابات صورت بگیره که نتیجه مورد پذیرش ستاد ثبات و همگرایی باشه و اگر برنده یک ستاد دیگری بود مورد پذیرش اونا بود؟ سه موضوع بسیار مهم است برای کمیسیون مستقل انتخابات. یکی تعهد است، اونجورا که تعهد کرده به مردم افغانستان، تعهد این است که فقط آرایی که از فیلتر بایومتریک گذشته مدار اعتبار باشه. مسئله بعدی صداقت است، آنچه که جریان داره صادقانه به مردم افغانستان بیان بکنه و هیچ گونه شک و شبهی هم در روند کار اونا نباید وجود داشته باشه. مسئله سوم هم قاطعیت است. با قاطعیت اون چرا که مردم افغانستان در ششم میزان انجام داده و اون چرا که انتخاب کرده، اون چی که واقع شده، اینمی واقعیت را بر اساس مکلفیت قانونی اعلان بکنه. در صورتی که این سه عمل را اینا انجام بده و این سه ویژگی در نتایج کار اینها دیده شود، نهادهای انتخاباتی به نهادهای ملی معتبر آبرومند تبدیل میشه، هم نفس انتخابات افغانستان به پیروزی میرسه، خود پروسه پیروز میشه و هم نتیجه ای که یک تیم را به پیروزی میرسانه مورد اعتماد و اعتبار مردم افغانستان مورد حمایت. تاکید بیشتر شما این است که برایند انتخابات باید نتیجه آرای مردم باشه نه نتیجه برخوردهای سیاسی؟ بله قطعا. کمیسیون مکلفیت قانونی کمیسیون این است که اونجرا که ششم میزان رخ داده، اتفاق افتاده، امر را اعلان بکنه.
کمیسیون تا هنوز امی تعهد را عملی کرده و مقاومت اینها در برابر آرای غیر بایومتریکی نشانه امو تعهدی هست، نشانه پایبندی ایشان به طرز العمل و لوایحی که حمایت میکنه از آرای بایومتریک. فقط بسیار پروسه شفاف و روشن است و هیچ گونه شک و شبهه‌ای هم وجود نداره. آرای بایومتریک و دستگاه‌های بایومتریک یک داور بسیار منصف و سیستماتیک است که میتواند آرای پاک را از ناپاک تشخیص بده و کمیسیون فقط بر اساس مکلفیت قانونی خود عمل بکنه و او سه ویژگی هم در رفتارشان مشاهده شود که تا هنوز شده. بنابراین نتیجه خیلی روشن و شفاف است و مورد اعتماد جامعه جهانی و مردم افغانستان قرار میگیرد. در مدت زمانی که باقی مانده برای اعلام نتیجه ابتدایی چه اقدامات را واقعا کمیسیون مستقل انتخابات روی دست داشته باشه که او برایند انتخابات واقعا نتیجه آرای مردم باشه؟ انتخابات یک پروسه است که ما نیازمندش هستیم که بالاخره درست شوه. تا بال ما تمرینش می کردیم از 2004 تا به امروز، ولی هنوز هم مشکل داره این پروسه. اما مردم افغانستان ایره به همه مشکلاتش قبول کرده، گرچند مسئولیت درجه یک همیشه به کمیسیون می رسید که اینا این پروسه را باید بهبود می بخشیدن، اما به همه مشکلاتش هنوز ما ایره قبول کردیم. ولی ضرورت است که در این مقطع که یک چانس خوب به دست ما آمده، ما کاری را انجام بدیم که قابل قبول همه طرفین که شریک این پروسه هستند باشه. برای کمیسیون مشخصا بسیار مهم است که اینا در این مقطع، ما باز میگم که اگر برای یک جنا شک ایجاد میشه، سوال ایجاد میشه، اینا او را رفع بسازن و تلاش شوه که به کسی طرف نشن. مهم نیست که ما در این مرحله بیایم طرف شویم که اونو خوب است این نیست، یا او میخواد پروسه را بدنام بسازه، او میخواد که پروسه را به تاخیر بندازه، او شخصی این شخص دلیل شده. چون ما همه ما این کانت صاحبا مردم افغانستان از مشکلاتی که کمیسیون داشته میفهمیم، ولی تمرکز ما بر یک فعالیتی است که در کل برای ما کامیابی است، انتخابات است برای ما کامیابی است، اما بحث مثبتش تا منفیش بیشتر است و ما او را تمرکز میکنیم. پس مهم است که کمیسیون انتخابات هم برای مهدف اصلی که موجود است که شفافیت است، رضایت مردم است، رضایت کاندیدان است و نتیجه پاک است که بر اونمو متمرکز باشه. زیر از او بحثایی که میه که او نظر کم میفهمه، ای زیاد میفهمه، یا این پروسه یک روز به تاخیر میره یا نمیره، اونویش بحثای خرد و ریزه است. هدف کلان مهم است که او حفظ شوه و در وسطش کارای نشه، بحثای نشه که بالاخره اونو هدف کلانه به مشکل روبرو بسازه یا به شک و شبهه روبرو بسازه. تشکر. ای به نفع ماست که پروسه نهاده نشوه، مردم بر کمیسیون اعتبار کنن، کاندیدا بر کمیسیون اعتبار کنن و بالاخره از انتخابات مردم امید برای آینده بهتر داشته باشن، نه ای که باعث مشکلات بیشتر در افغانستان شوه. تشکر. و در نهایت آقای سادات، واقعا تعهد، صداقت و قاطعیت در کمیسیون مستقل انتخابات به خاطر رسیدن به اون هدفی که شما در حال حاضر عنوان کردن شفافیت وجود داره؟ بله، در تاکون خپلواک کمیسیون تعهد لري او دای په عمل کې هم ثابت کړی. لن تاسو ګورئ د دواړو محترمو نماندانو کوم استازي چې دلته دي، دوی د تاکون خپلواک کمیسیون د کړنو څخه راضي دي. هم دا ډول نړیواله ټولنه هم د تاکون څخه او د تاکون د تیرو پروسې څخه چې د میزان خوشپږمه ترسره شوله دوی رضایت لري. د افغانستان خلک ولسونه دا خپله د دې ښکارندوی کوي چې ټاکنو خپلواک کمیسیون ژمن دی تر څو حق حقدار ته وسپاري، او موږ ته په یوازې ډول د دغې پروسې کامیابي مهمه ده. د احمد و محمود کامیابي نه، بلکې د دغې پروسې کامیابي د افغانستان د خلکو ولسونو کامیابي ده. او د دغه تعهد چې کمیسیون د ټول ملت سره ترسره کړی دی، تر دې دمه پورې هم دی ته ژمن دی. دا اوس هم چې موږ نن ونه توانو د ابتدایي پایلې اعلان کړو، تاسو باورمن په دې اوسیږئ چې د لا شفافیت دپاره، د دې دپاره چې ټول باورمن په دې شي چې ټاکنو خپلواک کمیسیون ته حتی یوه رایه هم با ارزښت ده تر څو د چا حق تلف نشي، د دې په خاطر باندې کمیسیون ټول تلاش موارد را که آقای رؤوفی گفتن واقعا بحث گزارش دهی در اعلام نتیجه مد نظر گرفته میشه. مونږ ته شته نافذه قوانین، لوایح او طرزالعملونه
د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته مهم دی او دغه پر اساس باندې به ابتدایي پایلې او نهایي پایلې هم اعلانیږي او هم دغه دی چې زموږ سره محترم نوماندان هم نظر دي او دوی هم تر ډیره بریده پورې د دې لپاره همکاري کړې د ټاکنو خپلواک کمیسیون له کړنو څخه خیر کله تشکر سپاسګزار اوسم مهمانان ګرامي از حضورتان و بیننده های عزیز از شما هم تشکر که تا این دم بیننده ارګ 98 بودین تا برنامه بعد الله نگهدار